عبدالخلیل هموطن ما آیا سرزمین محمد امین اسپره در همسایه ما قرغیز زبان ها به آدابی کردن، جنگ و یا سر کردن. برادرو هموطنو، من جنگ خواه نیستم محمد امین جان، عبدالخلیل جان، من جنگ خواه نیستم. خون در قرآن یک خونی آدم از زمین ریزه میدونی 100,000 آدم کشتگی. اما که و پتسان من تیکو جدد دارم رحمانو و آزاده اسماعیل تخمینه رستم خاله عزیزمو و پیش تاجیکستان آباد کنه شریفو و پیش شریف اگه ما هم خیلیم بیجورم من تیا دوست میدارم اونه که ما نیچیه باید باشیم، هر دی ما نیچیه ایم. او دفعه گفتی که شریف در افیر رحمان و ایرنگ هر دی خودمون بیزور های گفتی که نیکی آباد کرده که مردک آباد کرده که شریفو نامی من عبدالله شریفو من های مردک آباد کرده چکا کنم مخی های رهوی فرو کرده برای ما اکه بیس اکه رهو رو آباد کرده مرادیست شریف آدمی مرد که من همدردی بیان میکنم. شریف جان 50 سال پیش سال 74 مامای من قطعی دختری امکیم 5 ساله بود ای کلوب دوشنبه اومدگه نویه و لینت که بدازی نویه و دو کشانی اون بوزو رو میدونی. مامای من ای کمر ای دنیا گذشتگیه مشکل یا دقیقه دم تبگی برده کلام کم تختار ما او بروت یک کم رحمت شریف جان دیدی میکروفونشا معلومات برادر عزیز سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم که شما را خوب باشین. مردمی که در استریم برادر الماس تماشا دارین کامنت‌های خوب برادر از دوستو دستگیری کنیم. برادر الماس هم می‌خوایم که امروز در برنامه برادر الماس یک کمی صحبت داشته باشیم برای که در راه هستیم وقت مکمل ان شاء الله برادر الماس که ما را درک میکنه. تشکر زیاد. عبدالله برادر عزیز همین ما بگم بود که اگر 100 رنگ توری ای رحمانوف دفاعگر بیا من میدونم که همین 4 تا مبارز بیا اگر شفالاقی بزنه گریه میکنی تو به گپ به هیچ دو افیر گیره کردی. برای همین برادر عزیز ما در میدان مبارزه گریون چکورا گریه میکنه نغز نمیبینیم. خب مردش و گریه نمیکنه ظالم اگر وقتی که میبینم من برای تو اگر ظالم باشم ببینیم ما ببینم گریه ایتر ما سلاب استرس استفاده میبرم. رحمان گریه ما برای مودر کرده اکا برای مادر خودت گیره که مالش برای زن برای فرزند گیره که دشمن میتونن خواهر و فرزندی تیا من یا منوت خواب گپ نزن وقت گپ زنی یا گوش یا گپ زنی یاد بگی گپ زدن من نمیام پیش تربیت کنم. یا که رحمانوف که تنها سطر و سیاپوشی و کرکنه تقلید کردن با فرهنگ بدونه بگونه نشانه بوفیت دونی زن و دختران ما نیست. یک برادر عزیز راهبر کشور با تمام زن و خواهر مادر وظایفای ما تحقیر کرده. اگه ایرا در اینترنت امروز الماس بتونم بگونه گوش که تو میدونی که امروز سینما زبان درست 6 متر گپ میزنی خطر رو تا صفحه سیو میکنی هر دم پیش خداوند میرم همون ظالمه که خطاب کرد مادر من تر خواهر یک برادر زن یک برادر گفت گمراه های فهمیدی افاد نداره آبرو نداره باید حجاب نکنه در پیش خدا چی جواب میدی برادر عزیز میفهمی پات کردم بگی گپ تا بزو اختیار داری تو آزاد در حیات برادر عزیز. اما همین را بدون که مردم امروز بالا نفرت کسای میفهم برادر عبدالله ظالمای والله بلا تعالی قسم رحمانوف ظالمای فراموش نکن. نیم صد که میزنی برادر عزیز خیلی حکومتو میلیون تا شما نرفتن چی در کار همیشه برای خودت مردم دشمن میکنی چی در کار اکا خودت مرده و او درو افیر زن تو مد یا شفلوق زد خیز نایبین مردم برو که ایزو نمیکشی هم میگه اپام بده زن نبود فایروت زن تقاطی اپا دکازت هر هرت کمجا فایروت کرد شبیو گیرون که میکروفون شد دک زنت بود دکازت فایروت کرد برنامه الله هم بده زنم در تاجیکستان شریف برنامه الله زنم در تاجیکستان کیف کردی دکازت برنامه الله در تاجیکستان نخو شریف پسند تمام باور نکنی پسند من باور نکنی دکازت چیا کی همون زن نبود ما شفالاق زد پیش تلفن گرفت برد که میزنن ما اپای انیا و با اول میبیا با تیوخ سر میکنه بعد
افیر میمرد مون اونجا در من خاله زیرمو دارم پگه اونجا میمونی یکا گوش که مردک گوش مای که بانو خدا نگو دیدی تومت گوش که در میدان گوش که به تهمت چیه که 30 سال رحمان مردم تهمت کسی پت نکه یک گپ نگم در میدان مبارزه زنک اگر بوله مردک در کنترلی روشروکی کنترل کنه کو مردن اون مردک بولا میسه زندگی که در زمین داره فهمیدی چرا چیکارت که زنت یا شپلا زد که واجب بریم در بین مردک چیکار میکنم زنت سلام پیغام خواهر اپای همینجا که من مشرف جمشید یک از مخالفای بگیم 10 سال سابق داشته در راه مقدسی که برادرای ما رو بعدن که اومدیم خواهر اپای کو دست مچک میکنیم که خیلی بای خیلی دیوس بیناموس شوهر بی عقل زندگی داری تو خواهر ما اپای ما با خدا قسم شو طرف که عاقبت سر خچه میخره مردم وقتی خدا نگهبانی آمد با امید سربلندی سرنگونی رحمان ما در روم وقتم کمای خدا نگهبانه